موضوعی که امروز میخواهیم درباره او صحبت بکنیم، اگر ما ببینیم راستی در حکومتی رژیم فرسوده، یعنی که نظام فرسوده امام علی رحمانوف، اگر ما ببینیم سر تا پا یک عروس است که زر و زیور با فساد است. رژیم دیکتاتوری امام علی رحمانوف به مانند یک عروس هست که سر تا پا این را زیبا کردگیان با مشکلات. از هر جایی که در اونجا انگشت بگذاری در اونجا البته مشکلات پیدا می شود، چی در تابستان باشه و چی در زمستان باشه، چی در تیر ماه باشه و چی در بهار باشه. خلاصه همیشه مشکلات و اون پرابلم ها در بالای مردم همیشه می بارد. در موضوع گذشته البته صحبت راجع به جوانمردی و شجاعت یک شخص به نام عبدالستار شده بوده. امروز بار دیگر با شما یک موضوع دیگر در میان میگذاریم که اون هم دردی همون جامعه که امروز اکثریت مردم در این درد شامل هستند و این زجر و عذاب این درد میکشند. اون هم خب بی‌برقی، بی‌روشنایی و بی‌گرمی. موضوعی که البته شما دیدین، خب اون موضوع امروز درباره راغون است. زمانی بود که امام علی رحمانوف، ما برای شما نشان میتیم، زمانی بود که رحمانوف پرزیدنت بعد 3 سال تاجیکستان با استقلال انرژتیکی میرسد. این ببینین 22 دکبر 2016 امام علی رحمان پرزیدنت تاجیکستان در پیام سالانه اش به پارلمان گفت که 3 سال آینده تاجیکستان به استقلالیت انرژی دست خواهد یافت. خب باقی موضوع شما خودتون میتونین که در داخل اینترنت پیگیری بکنین. دروغ رحمانوف و راغون. زمانی بود که چاپلوسان و طرفداران رحمانوف و کسانی که این پیروی از این رژیم دیکتاتوری میکنن در زبانشان به مثل که تا یک مدت را مردم میگفتند که رحمانوف صلح کرد، رحمانوف صلح کرد، رحمانوف صلح کرد. تا یک مدت مردم تا امروز میگن. خب از 97 به این طرف حساب کنین تا امروز در گوش مردم میگن که این آدم صلح کرد. با کی صلح کرد؟ با جینا صلح کرد. با کی صلح کرد؟ با یک عده آدم ها صلح کرد، اونها پشت زندان هستند. کو او طرف صلح؟ خب این مسئله یک طرف. باز آمد این مسئله راغون برای مردم در گوش مردم یک افسانه خوانی، یک خب جادو کردن، یک فوکوس موکوس کردن که مردم باز به همین چیز فریب کنن، گمراه کنن که انا راغون میشوه، انا راغون میشوه، برق فرایمان میشوه، بی پول میشوه. خلاصا مشکلات برق از بین میروه، استقلالیت انرژتیکی ما میگیریم. به همین شکل در گوش مردم اینها همیشه دروغ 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 میگفتن. یک زمان میگفتن که کریموف نمیگذاره، اون یک دیکتاتوری که از دنیا رفت، اون یک دیگرش همیشه پدیش میکردن. میگفتن که کریموف نمیگذاره که در تاجیکستان راغون بسازن. خب از زمانی که این راغون تصمیم گرفتن که بسازن، اینجا البته اینجا یک بازی های بسیار کلان گذشته و وقتی که روسیه اتکاس کرده از ساختن راغون، در اینجا پیشنهاد می شود از طرف یکی از ثروتمندهای جمهوری تاجیکستان که امروز اون در زندان است، اونها مشورت میکنن که بیا یک کار میکنیم. خلاصه از مردم، از بیزنسمن‌ها و از سرمایه‌دارا و از صاحبکارا پول میگیریم و بالاخره و حتی از مردم سهمیه میگیریم، جمع میکنیم و راغون ما خودمون میسازیم و استقلالیت انرژتیکی را ما میگیریم، به دست میاریم.
اینا شروع کردن به همین دزدیدن مال مردم. ما زمانی هست که زمانی بود که خدا رحمت کنه حاجی عمر در وقتی حیاتش میگه یک زمان وقتی که سهمیه جمع شد حاجی عمر $50,000 سپریده بود در همین سهمیه. خب به هر گونه به همین شکل مردم عادی اویش گاو فروختک سهمیه خرید، اویش بگیم که ماشینش فروخت سهمیه خرید، به همین شکل از مردم پول ستوندن. بعد پول بالاخره جمع میشه و حاجی عمر وقتی که در وطن بودک خلاصه از برای سهمیه پولی که میاد جمع میشه و میاد بر کابینت همین یکی از دامادای همین رحمانوف. بعد میگه یک بار اینطوری صحبت میکنم، میگه میپرسم که همین پول سهمیه مردم چی شد؟ میگه در کرسلو همین خیلی شیشتگیه، همین توفلیش در بالای همین استال موندگیه، این همین خیلی بپرش زدگی و انا خلاصه میگه خنده میکنم، میگه سهمیه رفت. از همونجا میگه درک کردم که این اولاد این هیچ وقت برای فایده مردم هیچ کاری هم نمیکنند. خب در اینجا بعض معلومات ها برای ما رسیدگی است راجع به همین چگونه فریب کردن مردم و چگونه ساختن این بازی ها، سیناریو ها برای دوباره چشم مردم را خاموش کردن که اون همون این را یک نقطه تاریخ ساز گفتن برای مردم تاجیک که تاجیکستان از استقلالیت انرژی میبروید و برای مردم برق میشوه و روشنی میشوه، خلاصه گرمی میشوه. اما متاسفانه تا امروز فریب و فریب و فریب، دروغ گفتن البته حد و کنار داره. نمیشوه انسان یک آدم برای همیشه دروغ بگه، یک بار دروغ میگوی، دو بار دروغ میگوی، اما نمیتونه انسان برای همیشه دروغ بگه. رحمانوف هم به همین شکل همیشه دروغ گفت. امروز البته مردم به اون گفته هایی که مبارزان میگفتن، به اون گفته هایی که مخالفین میگفتن، چی بی‌طرف باشه، چی نیترال نباشه و حتی چی کسانی که طرفدار امام علی رحمانوف باشن، اونها هم آمدن به یک خلاصه رسیدن. امروز حتی بعضی انسان هایی که در داخل کشور هستند اونها به این خلاصه رسیدن که نه، اینجا گپ کاملا دیگر چیز است. اونها هم اون فکرهایی که سابق داشتن اون فکرها عوض شدگی هستند. صحبت هایی که امروز این مبارزا در شبکه ها میکنن، این البته تاثیرش در جامعه البته میگذاره. زمانی بود که مبارزا در رسانه ها شروع کردن به صحبت، کسی اصلا اهمیت هم نمیداد. حتی انسان هایی که شما از همین امروز شما ما را میبینین حتی شاید اهتمام نمیدادین، اما روز تا روز رفته بالاخره آمدین گفتین که و این تصمیم نهایی تو نگرفتین که آخرین تصمیم تو نگرفتین که همین راه فقط یگانه راهی هست که ما از این بحران اقتصادی و بحران بی‌برقی و بحران خلاصه مهاجرتی از اینا با آزاد میشیم. یگانه راه همین است که این کاخ ستمگر را باید ما از بین ببریم. خلاصه این راغون هم به مثل یک بازی بود که به مثل که در امروز هم میگن که این مردک صلح کردگی است، اما اون صلح کدام صلح میگن؟ در اون صلحی که در اوج مردم قتل میشه و کشتار میشه و گشنگی، خلاصه جنگ ما به یک چیز تبدیل شدگی است که مردم با گرسنگی میجنگن، مردم با بیکاری میجنگن و یک جنگی که اون بسیار خطرناکتر است. خلاصه اینجا یک برادر برای ما یک بعضی معلومات روان کرد درباره فیرمای تاجیک گیدرومنتاژ. صاحب این شرکت، صاحبش حرمت زیدوف، از اول کارخانه راغون در آنجا فعالیت میکرد و در یک سال درآمدی تازه اش به گفته مردم $1.5 میلیون است و در فیرمای او زیاده از 1300 نفر کار میکردند. لیکن از سال 2017 به او ساختمان مکتب 4 آشیانه و اشیاهای زمانوی سپرده شد و با این راه حکومت برای آن که فیرمای تاجیک گیدرومنتاژ را فراز گرفتنی هست، میان حرمتی زیدوف را شکستند.
حکومت بعدی با استفاده دادن مکتبش باز به طریق مجبوری به سر همین شرکت یک مید کالج دیگر را زده. از سبب این فیرمایی که نامش ذکر کردیم به کارگران معاششان را داده نمیتواند و طول 1 سال می شود که مردم راغون گشنه و زار هستند، همه قرضدار شدگی هستند. در راغون باید به قول خود کارگرها از حدود شهر باشند، ولی از همه بسیار مردمی دنغره کار میکنند. در اینجا نوشته میکند که یک فیرم دیگر به نام نورافزا است و صاحبش خلیلوف امرالله می باشد. او هم از حق مردم استفاده برده معاش مردم را 2 تقسیم میکند، نصفش از خودش و نصف دیگرش را به برادرش خلیلوف طلبشو می باشد. این خلیلوف ها خویش و تبار شوهر تخمینه هستند. نام شوهر تخمینه خلاصه گفته است که اینها خویش و تبار همون اولاد رحمانوف هستند. اینجا نوشته میکند این برادر که من خودم در یک گیس یک مدت کار کردم و دیدم که آنجا یگان کارش از روی استاندارد نیست. این باعث شد که بعد به کار در آمدن اگریگاتور یکم پلاتینا آب گذران و باز این اگریگاتور را خاموش کردن و قریب 4 ماه دیگر از نو کارهایش را دوباره کردن. پلاتین را فرمای ایتالیایی سالینی ایمپرچیلو می سازد. با گفته دکومنتی باید راغون با رصد 3 میلیارد دلار به کار درآید، لیکن تا حال 5 میلیارد دلار رصد شد، لیکن حالا هم نشده است. در حدود گیس کلان یگان فرمای تحقیقاتی وجود ندارد، یعنی کسی تحقیق نمیکنه به کدام استاندارد اینها وقتی که به مردم نشان میتن که رکلام میکنن، اما متاسفانه یگان فرمای این شخص کسی است که در اونجا کار کردگی است و معلوماتی که درباره این برای ما روان کردگی است اینها همش دقیق هستند. اگر در راغون خواهی کار کنی باید یگان تقه داشته باشی یا اینکه پول بتی با نرخی 3 معاش. خلاصه این معلوماتی که یک برادر روان کردگی بود درباره راغون، اما هدف این است که بعد از این قدر سفسطه ها و بعد از این قدر دغدغه های این رحمانوف که هر کجا می رود جای در اوجا، حتی در راغون هم رفتگی در اوجا یک عده بگیم جوان مردا را برآوردن که در اوجا به رقص و سرود مشغول بودن، یک عده دخترها را برآوردن در اوجا سرود خوانی کردن که خدای نعوذ بالله از آسمان خدا نازل شده باشد در یک کوهستان یا که کدام پیغمبر آمدگی باشد. اما این ساز و دبدبه و این دغدغه ها و این پوف و این چرت و پرتگویی اینها امروز نتیجه شما و شما دیده شدیم، در حالی که امروز مردم ما در یک حالت قرار دارن که از خنکی نمیدونن چیکار کنن. ببینید روشنی که مردم ما و شما به او چیز نیاز دارد، روشنی برای یک کشور پیشرفتنشه اولین درجه میسته. مسئله که میگن که ما استقلالیت انرژتیکی ما به دست میاریم، شما تصور کنین کدام استقلالیت انرژتیکی، کدام استقلالیت انرژتیکی را شما به نظر دارین؟ اون کسایی که امروز در سر قدرت شیشتگی هستن، امروز مردم ناله میکنن، زار میگرین. ما میگیم که ما پیشرفت میکنیم، وطن پیشرفته شده است. 4 تا چاپلوسی بی عقلی بی سواد میبرن میگن که آسته میشوه. در جایی که سویت نباشه اون کشور چی نمود پیش میروه؟ با چی چیز پیش میروه؟ یگانه قوت، یگانه منبع درآمدی اساسی که در کشور ما وجود داره نه طلای، نه نقره، نه اوران، این گپا یگان تاش نیست. یگانه منبعی که اساسی است که منبعی که چیز تپریبل برای مردم اون همین برق است که ما این چیزا داریم، آب داریم، مشکلات نیست. اما
چرا مردم تا امروز مردم روشنی ندارند؟ چرا امروز در این خنکی مردم جای می شود که برای انا گرم کردن نمیدونم که پتینکونشون علاو میکنن، لباسای کهنشون علاو میکنن که همین زمستان بگذرونیم، در بهار ما کار میکنیم، برای سال آینده ما یگان چیزی زمستانه یگان چیز دیگه میخریم. مردم علاوی ندارن، کمر ندارن، پول نیست، جای کاری نیست. این جای این تصور کنین که ما میگیم که ما پیشرفت میکنیم. آخه این فیرما ها، کسانی که فیرما دارن، این در اون کشوری که برق نباشد این کشور چی نمود پیش میرود؟ روشنی برای یک کشور، برای مردم یک چیز بسیار مهمه. شما تصور کنین همین روشنی، یک انسانی که در یک خانه اگر زندگی بکنه 10 سال اگر زندگی بکنه، باز هم به همون 10 سال اگر رفته و یک بار برقا از بین بروند، شما تصور کنین که با وجودی که در همون خانه 10 سال زندگی کردگی است، حتما بخیزه اگر رفته و که یگان گوگیرده بگیره یا که یگان شمع بگیره، در یک جا حتما بگیم انا صدمه میخوره. اگر در اینجا فقط تصور کنین بی برقی، حتما انسان به یک صدمه میاره میرسه. اگر رفته و به اندازه یک گوگرد، اگر یک کبریت، یک دانه گوگرد اگر روشنی را گیرون کنی، همون رفتن انسان به اوجه را آسان میشود. پس دیدین که به اندازه یک گوگرد روشنی حرکت یک انسان به یک کارش چقدر آسان میکنه. کجا برسه؟ به اون جایی که روشنی است، یک برق است. ما این رحمانوف از همون روز اول که مردم دروغ میگه و حکومتش دروغ میگه، پارلمانش دروغ میگه، چاپلوساش دروغ میگن، یعنی که به اندازه دروغ میگن که مردم در همین دروغاشون باور کنندنی هستند. پیشتر ما برای شما در سایت نشون دادم که رحمانوف میگه که ما 3 سال بعد، در سال 2016 گفتگی است، امروز 4 سال شده کن، نوشته است که رحمانوف گفتگی است که بعد 3 سال تاجیکستان به استقلال انرژتیکی میرسد. این 3 سال گذشت، 4 سال گذشته. کو استقلالیت انرژتیکی؟ شما برای خاطر مردم، برای یک لمبوچکه تنها را شما قوت دادن نمیتونین. شما از کدام استقلالیت انرژتیکی صحبت میکنین؟ جناب رحمانوف، شما از کدام استقلالیت انرژتیکی صحبت میکنین؟ در گوش مردم خودت میخونی، در گوش مردم طرفدارات میخونن، در گوش مردم چاپلوسات میخونن، در گوش مردم پارلمانت میخونه. تا چه وقت مردم شما دروغ میگین؟ شما به اندازه یک لمبوچکه سویت دادن نمیتونین، برق به اندازه یک لمبوچکه دادن نمیتونین. شما از کدام استقلالیت انرژتیکی شما صحبت میکنین؟ روتا سیاه کنم خطی همین استقلالیتت. تا زمانی که تو از این منصب گم نشی کو، تا زمانی که تو را در سامانی مردم تو را در یک ریشوتکه نبینن کو، استقلالیت تاجیکستان از یگان جهت به دست مردم نمیرسه. نه استقلالیت سیاسی، نه استقلالیت فرهنگی، نه استقلالیت دینی، یگان استقلالیت، یگان آزادی نمیرسه برای مردم. هیچ نمود. تا زمانی که تو کرسی را محکم قبیدگی و ایرا مطمئن باش که مردم به این خیلی نمیمونن تره. امروز صحبت هایی که 4 سال پیش مردم مبارز میکردن، امروز خیلی فرق میکنه. امروز خیلی فرق میکنه که مردم الکی اون گفته ها را انالیز کردن که آیا ما درست میگیم یا دروغ میگیم.